هرچی از اسپایدرمن دنیای مارول میدونی بناس حل زباله. جدی میفرمایید؟ چون کمیکایی مثل سیویل وار، وان مور دی و برند نیو دی قراره یک واقعیت جدید رو جلوی چشممون بذارن. مارول با توجه به فیلم‌های اخیرش از همین الان داره مسیر عنوان تازه مرد عنکبوتی 4 تام هالند رو بین صفحات این کمیک بوکا برامون مینویسه. پس بدون کلماتی که نیاز به گفتن نیستن بریم سراغ اصل مطلب. مارول تا همین امروز یعنی 29 می 2025 5 فیلم مستقل از مرد عنکبوتی در سونی پیکچرز و 3 فیلم از دنیای 616 برای مرد عنکبوتی ساخته و قراره یک یا چند قسمت دیگه از اسپایدرمن تام هالند ساخته بشه که به نظر میرسه قراره نتیجه مستقیم اتفاقات کمیک‌های جنجالی مثل وان مور دی و برند نیو دی باشه، جایی که مارول نه تنها خط زمانی پیتر پارکر رو ریست میکنه بلکه یه مسیر کاملا تازه براش میسازه. اگه بخوای بفهمی اسپایدرمن 4 قراره به کدوم مسیر بره باید اول برگردیم به همون جایی که پیتر پارکر بزرگترین تصمیم عمرش رو گرفت، وقتی که تو جریان جنگ داخلی هویتش رو فاش کرد و همه چیز از هم پاشید. فقط یه لحظه صبر کن، آره با خودت اگه کمیک و ارتباطش با دنیای سینمایی مارول رو هنوز درک نکردی اصلا نگران نباش، خودم اولش گیج شدم ولی قراره داستانهایی رو برات تعریف کنم که خیلی از فیلم‌های مارول ازشون الهام گرفتن و بعد این فیلم‌ها رو ساختن. به عبارتی چیزی که الان داری توی MCU می‌بینی ریشه‌اش از همینجاست. فقط کافیه گوش بدی چون آخرش ممکنه حدس بزنی توی فیلم مرد عنکبوتی 4 قراره چه اتفاقی بیفته. ولی یه سوال مهم، برمیگردیم به عقب. دقیقاً چه اتفاقی رخ داد و همه اینا از کجا شروع شد؟ برای جواب به این سوال باید برگردیم به یکی از بزرگترین اتفاقات تاریخ کمیک مارول، یعنی جنگ داخلی، جایی که دنیای ابرقهرمانا دو تیکه شد. برای اینکه امتیاز برنامه تلویزیونیشون بره بالا، گروه جنگجویان جدید که از یه سری قهرمان جوان تشکیل شده بودن تصمیم میگیرن چند تا خلافکار خطرناک رو توی استنفورد دستگیر کنن، اما همه چی طبق نقشه پیش نمیره. یکی از اون خلافکارا به اسم نایترو قدرت انفجاری عجیبی داشت و درست وسط درگیری ازش استفاده کرد. نتیجه یه انفجار عظیم که نه تنها خودش و چند قهرمان دیگه رو از بین برد بلکه بخش بزرگی از شهر هم نابود شد. مردم دنیا این فاجعه رو با چشمای خودشون دیدن. تعداد کشته‌ها شوکه کننده بود. خشم عمومی بالا گرفت. مردم دیگه ابرقهرمان‌ها رو نه نجات دهنده بلکه تهدید می‌دیدن. به هیومن تورچ بیرون یک کلوپ شبونه حمله کردن و تا سرحد مرگ کتک ایستادن. توی این هیاهو مادری به اسم میریان شارپ که پسرش رو توی حادثه از دست داده بود خواستار تغییرات جدی شد و همین باعث شد قانون ثبت ابرقهرمانان روی میز کاخ سفید قرار بگیره. این قانون میگفت همه افرادی که قدرت‌های فرا-انسانی دارن باید خودشون رو به دولت معرفی کنن، هویتشون رو لو بدن، مثل یه مأمور رسمی آموزش ببینن و از اون به بعد طبق قانون عمل کنن. یه هفته بیشتر طول نمیکشه که قانون ثبت ابرقهرمانان تصویب میشه. حالا دیگه هر کسی که قدرت فرا-انسانی داره و از این قانون پیروی نکنه یه مجرم محسوب میشه. قهرمانایی مثل مرد آهنی این قانون رو یه قدم مهم میدونستن، یه جور رشد و تکامل برای جایگاه ابرقهرمانا توی جامعه. میگفتن این یه خواسته منطقیه از طرف مردم، ولی همه اینطور فکر نمیکردن. کپتن امریکا این قانون رو یه تهدید جدی برای آزادی‌های فردی میدید. وقتی ازش خواستن قهرمانایی که با این قانون مخالفن رو تعقیب کنه تصمیم گرفت از پستش کنار بکشه و به زیرزمینی ترین شکل ممکن یه گروه مقاومت تشکیل بده. حالا دیگه اونم یه قانون شکن محسوب میشه. جلوتر وسط یه نبرد خونین و سنگین یکی از قهرمانای جبهه مخالف قانون ثبت نام یعنی بیل فاستر کشته میشه. یه شوک بزرگ برای همه. بعد از اون خیلی از اعضای گروه مقاومت کاپیتان آمریکا دستگیر میشن و به یه زندان ویژه مخصوص کسایی که از قانون سرپیچی کردن منتقل میشن. هر دو جبهه یه قدم عقب میکشن، نه به خاطر صلح
بلکه به خاطر تجدید قوا و آماده شدن برای مرحله بعدی. کم کم بعضی از قهرمانا زخمی و دلزده نسبت به راهی که انتخاب کردن دچار تردید میشن. حتی بعضی از یارای قدیمی کاپیتان آمریکا هم به سمت مرد آهنی کشیده میشن. در این بین پیتر پارکر، مرد عنکبوتی که تا حالا کنار تونی استارک ایستاده بود، حالا داره با خودش کلنجار میره. نکنه اشتباه کردم، نکنه جبهه درست همین نبود. بعد از مدتی بالاخره مرد عنکبوتی تصمیمش رو میگیره. اون جبهه قانون ثبت نام رو ترک میکنه. یه انتخاب پر ریسک ولی از ته دل. اما دولت، یا بهتره بگم تونی استارک، نمیذاره همینطوری از میدون در بره. دوتا از شرورترین اعضای یه تیم سیاه و خشن به اسم تاندربولت مأمور پیدا کردنش میشن و وقتی بهش میرسن بدون رحم تا سرحد مرگ کتکش میزنن. درست وقتی همه چی داشت تموم میشد، پانیشر مثل یه شبح سر میرسه. با شلیکای دقیقش تو خلافکار رو از پا در میاره و پیتر پارکر زخمی خونی رو کشون میبره و یکی از مخفیگاه‌های گروه مقاومت کاپیتان آمریکا. یه قدم بزرگ هم برای مرد عنکبوتی هم برای آینده جنگ داخلی. با اینکه مرد عنکبوتی به مقاومت کاپیتان آمریکا ملحق شده، ولی نبرد اصلی تازه داره شکل میگیره. درگیری نهایی بین دو جبهه وسط نیویورک تبدیل به یه میدون جنگ تمام عیار میشه. قهرمانا به جون هم میافتن، خیابونا به میدون نبرد تبدیل میشن و تلفات انسانی رو به اوج میرسونن. در آخر کاپیتان امریکا که متوجه میشه این جنگ بیشتر داره به مردم عادی آسیب میزنه تا اینکه کمکشون کنه، تصمیم میگیره تسلیم بشه و خودش رو به دولت تحویل بده. با پایان سیویل وار، تونی استارک مسئول اصلی شیلد میشه و هویت مرد عنکبوتی حالا برای همه فاشه. اما پیتر پارکر زود میفهمه این انتخاب براش تاوان سنگینی داره. دشمناش حالا میدونن اون کیه. خانواده‌اش در خطره و همین موضوع جرقه میزنه به فاجعه ای به نام One More Day. داستانی که مرد عنکبوتی توش باید بزرگترین بهای عمرش رو بده تا عزیزانش رو نجات بده. بعد از جنجال بزرگ سیویل وار و فاش شدن هویت مرد عنکبوتی، زندگی پیتر پارکر از همیشه خطرناکتر شده بود. حالا دیگه همه میدونستن اون کیه. دشمن‌ها یکی یکی از سایه‌ها بیرون اومدن. یکیشون کینگ پین که دشمن قسم خورده ی پیتره، یه تیرانداز استخدام کرد تا مستقیم بره سراغ خودش. اما خب مرد عنکبوتی با حس شیشم جا خالی داد و گلوله متاسفانه خورد به زنمو می. همینجا همه چی عوض شد. زنمو می حالش وخیمه. دکترها هم ناامید شدن. پیتر که دیگه چیزی برای از دست دادن نداره میره سراغ دکتر استرنج، اما استرنج هم دستاش بسته است. این وسط انگار نه انگار که دنیا پر از قهرماناییه که میتونن با یه عطر زمانو بچرخونن یا با یه اشاره مرگ و زندگی رو جابجا کنن. هیچ کدوم نمیتونن کاری کنن. حالا وارد مرحله سوم این تراژدی میشیم. پیتر یه دختر مرموز میبینه که اونو میبره پیش. این دیگه چیه بابا؟ الان وقتی کلاغ بود آخه. آره خلاصه میگفتم. یه دختر مرموز میبینی که اونو میبره پیش مفیستو، همون شیطان مارول. اخیراً چقدر کلاغ زیاد شده. مفیستو یه پیشنهاد میده. جون زنمو رو نجات میدم، اما در عوض باید چیزی رو بهم بدی که از هر چیزی برات با ارزش تره. و حدس بزنید اون چیز چیه؟ ازدواجش با مری جین. خاموش باش ملعون. وایس ببینم تو دیگه کی هستی؟ مگه خونه من در نداره؟ از اونها گذشته چقدر شبیه کلاغی ولی انگار آدمی. حسن برو بیرون گم شو. مثل خودم اصلا اصلا نداری یا یکم مسلط باش به خودت. مثل اینکه زبون خوشحالیت نمیشه. میگم گم شو بیرون از خونم. گوش کن گوش. از بعد روزگار من بهت نیاز دارم. همینجا وایستا. نه من تو رو میشناسم نه تو منو میشناسی. اشتباه من تو رو میشناسم، یا به عبارتی من خودت تو هستم. ببین آقای کلاغ یا حالا هر چی که هستی، فقط کافیه یه دلیل منطقی برام بیاری که تو الان اینجا چیکار میکنی. اوکی، من از دنیای موازی اومدم، از یه بعد دیگه.
دخترم یه بیماری نادر گرفته که توی جهان ما هیچ درمانی براش نیست. برای همین فکری به کلم زد این که چیزهایی رو پیدا کنم که برای سفر به دنیای موازی لازم بود. با پیشینه و اطلاعاتی که من داشتم این امر برام خیلی آسان بود. فکر میکردم سفرهایی که انجام میدم نامحدوده، اما توی 8مین سفرم سر از دنیای شما در آوردم. آره خب دنیای موازی و اینجور چیزا منطقیه، ولی الان کار مهمتری دارم و دارم صدامو رکورد میکنم. اگه تو هم در مورد مارول چیزی میدونی خوشحال میشم نظرتو بدونم. مارول دوست دارم. شاید برات عجیب باشه ولی من از 2 سال پیش توی این باد گیر کردیم. من کاراتو دنبال میکردم و از همون موقع به مارول علاقمند شدم و حتی فکر کنم از تو هم بیشتر میدونم. جدی میگی؟ خب حالا نظرت در مورد کمیک وان مرده اسپایدرمن چیه؟ راستش از همون اول هممون میدونستیم که این داستان قراره همه چی رو به هم بریزیم. قراره ازدواج پیتر و میری جین بعد از 20 سال با یه حرکت جادویی از صفحه تاریخ پاک بشه. اینجا سوال پیش میاد که دلیلش چیه؟ چون مارول میخواست پیتر دوباره مجرد باشه تا بچه های نسل جدید باش همزاد پنداری کنن، ولی انصافاً چه راهی انتخاب کردین؟ پیتر با یه شیطان معامله کنه، اونم پیتر پارکری که کل عمرش با فریب و دروغ جنگیده. اینجا دیگه نه پای منطق وسطه نه شخصیت پردازی. فقط یه نویسنده نشسته و گفته بزنیم ازدواج پیتر را بهتر کنیم و بعدش هم گردن مفیستو بنازیم. و بله پیتر و مری جین قبول میکنن، ازدواجشون پاک میشه، هیچ کس چیز یادش نمیاد و آینده ای که ممکن بود یه بچه یه قرمز توش باشه هم دود میشه میره هوا، فقط به خاطر یه پیرزن که عملاً با مرگ فقط چند سال فاصله داره. واقعا مسخره است. و بعد از اون معامله نحس با مفیستو همه چیز تغییر کرد، نه فقط برای پیتر بلکه برای دنیای اطرافش. هیچ کس دیگه نمیدونست اونو مری جین روزی عاشق هم بودی. هیچ کس دیگه یادش نمیاد پیتر پارکر همون اسپایدر منه. درست طوری بود که دنیا انگار از نو نوشته شده باشه. کلا بله میخوای من ادامهشو بگم؟ مشکلی نیست ولی من کلاغ نیستم. من آره میدونم تو کلاغ نیستی، منم حتما فرشته ای نهنگی چیزی هستم. میریم سراغ ادامه داستان. اینجا بود که دوران Brand New Day شروع میشه. پیتر پارکر دوباره تنها شده، بی پول، بی خونه و البته بی هیچ وابستگی. زندگیش برگشته به همون روزای اول، ولی یه چیز عوض شده. این بار با یه دنیای متفاوت طرفه. نیویورک دوباره شروع کرده به زایش تهدیدهای جدید. این قهرمان قدیمی حالا باید با دشمنایی روبرو بشه که نه تاریخ مشترکی باش دارن نه رحم و مرابط میشناسن. و درست همینجا بود که مستر نگاتیو وارد صحنه شد. یه تبهکار مرموز با 2 چهره متضاد. از یه طرف آقای لی، یه نیکوکار خوش برخورد که برای بی خانمان‌ها پناهگاه ساخته، و از طرف دیگه موجودی تاریک، خشمگین و ناشناخته به نام مستر نگاتیو، کسی که از طریق انرژی‌های منفی و تاریکی کنترل ذهن، فساد و جنون را گسترش میده. مستر نگاتیو فقط یه شرور معمولی نبود، اون یه نماد بود، نماد دنیایی که دیگه قدیمی نیست، دنیایی که پیتر پارکر توش دیگه نمیدونه کیه
مرده، نه میدونه کی رو از دست داده. و نکته جالب، هیچ کس هم نمیدونه مستر نگاتیو از کجا اومده. درست مثل یه ویروس، یه سایه، یه تیکه از دنیای تاریکی که بعد از معامله با شیطان توی زندگی پیتر رسوخ کرده. اگه اون زمان مفیستو با طلسمش گذشته پیتر رو ازش گرفت، حالا مستر نگاتیو قرار آیندهش رو تهدید کنه و به همین دلیل این شرور مرموز قراره توی فیلم مردعنکبوتی 4 به عنوان دشمن اصلی برگرده، چون فقط یه نفر مثل اون میتونه با گذشته پاک شده پیتر بازی کنه. و واقعا چه کسی بهتر از مستر نگاتیو برای حمله به قهرمانی که حتی خودش هم دیگه دقیق نمیدونه کیه. حالا دیگه اسپایدرمن وارد دنیای تازه‌ای شده، دنیایی که توش نه عشقی باقی مونده نه گذشته‌ای برای دلخوشی، فقط یه قهرمان مونده و شهری که هنوزم بهش نیاز داره، با دشمنایی مثل مستر نگاتیو که میتونن ذهن و روح آدمو به بازی بگیرن. پیتر باید بفهمه که نجات دنیا فقط با تار زدن و دیوار بالا رفتن نیست، گاهی باید با تاریکی درون خودش هم بجنگه. و حالا که قراره پای مستر نگاتیو به دنیای سینمایی مارول هم باز بشه، فقط یه سوال باقی میمونه: آیا پیتر پارکر، اون قهرمانی که گذشته‌اش پاک شده، میتونه آیندهش رو از دل این تاریکی نجات بده، یا بازم باید برند نیو دی رو با بهایی سنگین شروع کنه؟ دوستتون دارم. شیمی روز بخیر.